هر چیزی توی این دنیا از یه جایی شروع میشه. من معتقدم که موفقیت از نقطه‌ای آغاز میشه. موفقیت از نقطه‌ای آغاز میشه که تو از منطقه امن و آسایش خودت خارج بشی و در منطقه ریسک و خطر قرار بگیری. تا مادامی که در منطقه آسایش خودت هستی به موفقیت دست پیدا نمی کنی، به رشد هم دست پیدا نمی کنی. مدیریت از نقطه آغاز میشه که تو وارد حوزه برنامه ریزی بشی. خود برنامه ریزی از نقطه آغاز میشه که تو بتونی ابزار، اسناد و افراد هدفت رو مشخص کنی. اخلاق از کی شروع میشه؟ اخلاق از نقطه آغاز میشه که تو بتونی خودت رو جای دیگری بگذاری و شرایط اون رو بفهمی. انسانیت از کی آغاز میشه؟ انسانیت از نقطه آغاز میشه که تو کار خیری رو انجام بدی در حالی که انتظار هیچ پاداشی رو نداری. درختی رو بکاری در حالی که بدانی هرگز در سایه اون درخت نخواهی نشست. خودخواهی از نقطه آغاز میشه که تو اصرار بورزی دیگری رو تبدیل به خودت کنی. شرافت از نقطه آغاز میشه که تو کار خیری رو انجام بدی در حالی که بدانی هیچ تماشاگری نداری و اون کار رو فقط به خاطر رضای خدا انجام بدی. اون میشه شرافت. حماقت از کی آغاز میشه؟ از نقطه‌ای که تو اصرار بورزی بر این که من همینم که هستم، نگاه من همینه که هست و تغییر نمیکنه و قائل به تغییر نشی. جرأت از کی آغاز میشه؟ جرأت از نقطه آغاز میشه که تو علی رغم اینکه میترسی باز به مسیرت ادامه بدی. فرق بین جرأت و شجاعت در همین مسئله است. شجاعت یعنی اینکه نترسی و ادامه بدی. جرأت یعنی اینکه بترسی و ادامه بدی اما دیگران نفهمن تو ترسیدی. به این میگن جرأت. بحران از کی آغاز میشه؟ بحران از نقطه آغاز میشه که تو کسی رو دوست داشته باشی اما با کس دیگری زندگی کنی. بحران از این نقطه آغاز میشه. تحول از کی آغاز میشه؟ از زمانی که تو به جای جنگیدن با گذشته به ساختن آینده رو بیاری. گستاخی از نقطه آغاز میشه که تو موفقیتی رو به دست بیاری در حالی که ظرفیت اون موفقیت رو نداشته باشی. موفقیت برای انسان کم ظرفیت مقدمه گستاخی است. این یادمون نره. افسردگی از کی شروع میشه؟ افسردگی دقیقاً از نقطه آغاز میشه که بین بود تو و نمود تو، یعنی بین آنچه هستی و آنچه نمایش میدی، فاصله ایجاد بشه. هرچه این فاصله بیشتر، افسردگی در تو بیشتر. سقوط فردی یا اجتماعی از کی آغاز میشه؟ سقوط از نقطه آغاز میشه که نگاه انسان به انسان تبدیل بشه به نگاه انسان به فرصت. آدم ها هم دیگر رو به عنوان یه فرصت در نظر بگیرن و بدتر از اون، سقوط بدتر این است که نگاه انسان به انسانیت تبدیل بشه به نگاه انسان به جنسیت. عزتمندی از کی آغاز میشه؟ از نقطه‌ای که تو بین معرفت و منفعت، معرفت رو ترجیح بدی. عزتمندی از زمانی است که تو ترجیح بدی پادشاه جهنم خودت باشی تا خدمتکار بهشت دیگران. برای عزتمندی لازم نیست زمین و آسمون رو بخری، لامبورگینی بخری، مازراتی بخری.
ویلای لاکچری بخری، کافیه که خودت رو نفروشی.